سلام علیکم دوستا. روز شما بخیر. امروز هم دوم د مبارک ولید شهر کې طرف خانه رئیسیم دولتا نیک چکر دیم لبی دریار و شما هم شاید اندازه دارین که لبی دریا یک منظره طبیعی که بسیار کلوگ آباد داره، یک منظره طبیعی که یک بلوک معنا داره. موج دریا یا مایا به ساحل مخرا پس نورا جوش و خروشا دریا خودشی سمندر بسیار قدر کٹه به سر و پای دیگه. ما امروز یک دنه شعری علامه اقبال بلدیشم اردوم هم در کی پیش دفعه یک دنه شعر بلدیشم بیان کردم. و بحر رفتم و گفتم به موج بیتابی پای مرا ترکت ما خیال کردم اینجا ما یکتا من بوتایم را دیگه. این دفعه خور نمگم، البته یک قصه از رفتول کمونم که جاپانیا کی رفتم تازه تازه د لاهور کی رسیدم خو مهمونی سید جگرن بودم. سید جگرن که است یک از کماندانای بسیار کلانی از مو بود که مورا سپورت مکدی، مورا کمک مکدی، مورا اسلحه بریش مو بردی، معلم خادم و بسیار کلو کماندانا قدر بود تا یاد را مو سپورت کدی کمک کدی سید جگرن کی مو دیگه بلدی از با امون سلای خفیفه یج نیرین بریز مو خالی کټه سلا برین بس. ما چندین دفعه خودم بریزو راکت لانچر بردم تو بای کټه کټه تو بای به پس لگا داوان غره نه کټه کلو سلا برده دیگه. این شما از اندازه کن که مو مطلب یک جبر چه قسم مالات مکدی که آدم آخر بیزار مشم و ما دیگه کل کو پیش نمیخوایم بلدی از ما کست شما صلاحی کټه برین که وقتی که حکومت نیروهای حکومتی پیش میشه بس مو خطلای کټه جنگ منی ټانګه دیگه تیاره یا ټیم پیشین بدک ما برشم امجا بلو قوا سنگرار تو هم کردم مو کسته مورچا مگی د پاکستان مورچا او مورچا نه مو د پاکستان ور مورچا مگی شمو سنگر مگی امی سنگرار تو هم کردم کی تیاره آماده یک دنه تیاره آماده خدای د بودو بور شدار کس بچا مو د پسنګ پټنه د مین چکوري خود کو بیندزه د ایگو غار مار درون چنه ما چون ندیدم زور ندیدم توغ مکدم با من دخته گو بام کسته دود کد بودی نارنجی یا مالچهی رنگ دیگه یا بسیار بار خطاب بود یک دنیشی دور یک بامی دیگه پورتو کد ویش کسته دودی سرخ ورشد کو یا مگفت یعنی شی فلانی گاز ایشی آدم را خفا منایشی یعنی ترونا آدم را استفراغ درچینه و بکشا و غیره کو ما درو تماشا مکدم یا رفته دمین غار پوٹ شده تمام از اینا آواز یک دنیشی بسیار زیاد اوقات چطور شد مرگ تو کٹگی غار مین غار چکی شد اینال نزده تره از بین مبرا دیگه چون که ورخطا بود از خاطر از ما که مقصد ما تاوان نکنم مگفتینال اگر صبح ایگو کار شدن امو از کوچر چیز جواب دیدی وزی هم جاگا بام پورتا کد خلاصا ما من سمیچا مر کش کد برد من غار از غار بر کد بزمن چی د زور اورده یک نان مان خودن چی پختا کده بود نانم دد بورا ما تو خبرنگار زید کدد چون دمو روزا از گلبوری کسته حکومت پیش شده بود از طرف غزنی حکومت حمله کده بود اینا کسته خوب سوای سقیله ازنا بسیار خوب شد اینا از خود دفاع مکد اینا در دره بلی دره یک دنه تو بی که اونجا افغانستان به پس لغت مگه مو 72 میلی میتر
रिक्वायरलेस रायफल مگه سکندر توپچی شي بدك ونمر دبلي درة نسب كذا بدك چانگا كزراي درة مهمت بزنا یک دنا چانگا کی میز دس بین مو پرتگا دیگه خلاص بدك را خودون چی بان مش حسین جگران دای بیچار ور خطا شد بیچار کلو داری کا جاپانی مگت ما مورم دبلي جبهه امج کی حکومت امج ما مورم جنگ را فیلم گیری منو فیلم خنا جنگ فوتوگرافی نو خبرنگاری نو حسین جگران تک ما هیچ قیمت نه ملو شموره خصوصا از پاکستان قدمو یک قسم کاری کده مور یک استقبال کده مو تصورم نمیتونستی مو حال نمیتونی که مو موری مشموره ده خدا نخواسته گیر بود تخمیشه بس مو از کویتر چیز جواب بدی خلاصه اینا مور نمیشت که نیشتک بس مجی ورخطا شد گفتار رنگا مشه رضا وکیل ده برکی بکلی از جاپانی حاصل چی ایس وسو گشت تک آخر شي یک دنا ट्रक नमक पैदा कर नमकाय संगी नमक सौदाई और तरफाई क़ियाक की संगर मंगर निजाम खराउल अजला तमाम क़ियाक में वजीर की ट्रक वाला पैदा कर मोर द ट्रक संद रही कर द ट्रक संद रही का मो की द नजदीकी वर्दक रसीदी एक दिन तैयारा आमाद तैयारा के मात बाम ट्रक वाला को तुम तमपे اسکو قدر تا نشو کی اینجی تیارا مور زدن نمیتن این گینا تیارا نی بودیگا آلینا تیارا کی بر شکو خدا نجات بده نه ماکتم بور قدر پیش نبرد میدان که ما دی تیارا دایف نمیتن کی تاشنا د کومی لگا واپس بال شدن نمیتن نه ازول به کوم که بایا درایش کوی از بلی سر مو تیر مشه کومی جمو استش دی تیارا چندین چکر ده یک دو سه چهار چکر داد خلاصه آخر یک دونه بم پورته کرد تصادفی و بم منفجر نشد بم منفجر نشد رفتیم همون چتری زیر چتر بم تماش نه همون یک مخصوص بمایه دیگه او رفت گولتا امی دوستان چتر زور واس کرد او غنو آمد رای مور گرفت او غنو وردک زیاد جنجال کرد که از خاطر شما تیاره فلان دین خلاصه ما یک پیردارار رही कदम तो खाने जावेद हाशिम वाले के बेरोजा दना में डॉक्टर हाशिम या तबीब हाशिम तखल्लुस से ज्यादा बरकता ये जावेद वो दो जमान ये खनीज दिन नजदीक बदल बस नफर रही कदम तो बोर जावेद हाशिम ने खबर को कि उन्होंने कदमों जंजाल कदा उन्होंने मोरने मिला कि वो वसत हरकत करनी बोरे ना بس یکی رابطه خلاصه تشکیل تو تا کده رابطه که زابید را پیدا نتونی تاسو فیملی شي وکړه سمات خلاصه یو غلو جان زمور لکه یې تراو یا کرتا امین چې د جان مات بوټ در هر څه قصدور وای منګو داو کتره او ټایم پورا زاو کده دیگه یک لازم جگ منجا کدی بس خودون چم خبر اندیگه بله شانی آدم وکیل باشه 20 آدم پور باشه بس بعضی کسا یه کار نمیکنه نه اونامو فهمیدیم خلاصه ایلا کدیم رفتیم بس خانه زابید هاشم همون جنان مان خوردیم زباد رفتیم دا سرم دو موتر رفتیم خلاصه از دشت ناور کی تاشتیم دست شاو دا دشت منیر ریک برمندیم इतर यख की खुदा निजात दे अली संगार था करे वो यखी न डिस्कस करे ना या वो चीज दिखा करे संगार था के दिन बिरादर जाने मोटर रसद बदरनाल की पुर करे दिस मिस तयख जात कबूल द नजर में तरमीमत की दाखलाय मुमकिन है खुलासा जी एक नफर रही कदम की बोर दा अगिल मा नाम अगिल अल ज्यादा रहता पूरा अगिल वाला खबर को कि भाई बिरादर जाने जी नमगार फसल मोटर बार कर बस رفتیم دیگه دوستان رفت داخل والا رو داخل والا بیچارگو آمد مور بردن ماجید که است آتش داخل مو دیگه بی نهایت یخ کرده اصلا زیاد یخ مد نظر में मेमत की खुदा न खास्ता है नाखून पाय में ठग पकड़ा या नाखून 20 में ठग पकड़ा था पकड़ा बेखी از حد زیاد یخ کرده خلاصه رفتیم دیگه رفتیم دیگه بس صبح شي
روشنگی بسیار د سختیات تیر کړي ماغي والا ځین اشار کړه موټر ورکړ د ولسوالۍ رافتیم د ولسوالۍ کرافتیم نقل خو باندې د ولسوالۍ کرافتیم براری سای جګران ولسوال بیار چې بو دینمی کېستا برخور چې خوش منامات ازي خاطر خوش منامات وطندارا قوما कि बिरार शी तमाम चीज याता मो ये कस गुप्त ये कसीर मो सलाह दे कि मुग दिगा बरेम कल को के रही न ठीक ना मो ताजी अदर गुप्ते खुदन चिम ता दंदोर ये मसला कदा ना लेकिन बिरार शी खार मखोर मोर दफ्तर ना पुर दंदा उठल रही कद कि बोरन दा उठल ना मां खबर दिन देयात मना बंदा कि ना खोर दम ना खोर दम खुश होना मत खुलासा जान शरे इला कदम सफर करे दामा दे दिन तरफी na besut diga qawma i bas ila kalami di خلاص نو یک نقل تاریخی بود برخورد را هم سے لیکن اسلحه مو حلاله اسلحه کی میری کومک کی میری سید جگرم یا برار شي اور قبول درا ہوشا لیکن خودون مور شرم بخرا کی مور دفتر کو بیل یا پای مو دفتر شکر خبر کی پایا دفتر زیاده جس کو چې اچھی رقم بود خلاصہ مو مکه ساده نه بدی کمی برخورد نه پانی د دفتر رئیس چې برچبکت پیر کو دوتال دار اینا لګسته د اخر پرې شو یک دنه شعر بسیار خوبی علامه اقبال را بخشش شما مو کی شعر کېسته د مجموعه فارسی شي د نام پیام مشقه و د بخشی مې باقیه بخشی مې باقی ما پاسپورت شمور دریار نشوم سمندر نشوم تاکي شمو سمندر ام لذت ببرن علامه اقبال مگر مثل آینه مشو محو جمال دیگران مثل آینه مشو محو جمال دیگران از دل و دیده زیرو شوی خیال دیگران مطلب ازی چیه نه مگر مثل آینه عاشق و شیفته حسن و جمال دیگرو نشو سن خود کو توقو سن خود کو توقو استعداد خود کو توقو شخصیت خود کو توقو هویت خود کو توقو اینا فقط مگر چهره یا ونگه دیگرو رو نشون ده خود یک چیز نیه نه توری بوری شستش دی تور نشون میده آدم دیگر بوری شستش تور نشون میده ازی خاطر مگر فکر و خیال دیگرو را او ما بسیار کلو درس دیگر فکر و خیال دیگرو را از دل و دماغ و سماع کو بر کن نہ طرف یگو کا سیل کی یعنی از خاص امید نہ کن سیل کدو معنی شی نہیں ہے کہ چی خورد مگر نہ طرف یگو کا دیگر سیل کو نہ دل کو یگو کا سجای بھی دیکھ تو اسو تو شنی ہر چیز کو کھڑیلا کنی ہر چیز کو توقع کنی امروز قوما اسمو برادر جان چی خور گرتا عاشق زبان فارسی شدا زبان فارسی اچ بدینی ہے هم نمو کی خدا نہ خستا زبان فارسی مو لچ درے یہ چیز نہ درے خلاصہ یہ گبا اشارہ ہے کہ قوما موضوع شونیت قدر نہ مگو کو باز مگا کی آتش از ناله مرغان حرم کی روپی سوز اس انداز فارسی بے خانم میں آتش یازدگی گفتم آتش از ناله مرغان حرم گیر و بسوز آشیانے کی نهادی بنهال دیگران از مرغای حرم از نالو از درد از شور و هیجان از نا آتش بگر از مرغای حرم دیگر امو خانه را درب دی امو خانه کی تو دبله درخت دیگرو دبله شاخله درخت دیگرو جوړ کړي امور درب دی امو خانه کی امو جای را امو جگه را امو مقام را کی تور دیگرو می دی امور درب دی قداتش بله مقام دیگرو بله کی کس دیگه تور چه کس حیثیت می دی کس دیگه تور چه کس توبال نه بله زوم کا قدر افتخار نکو بله خود خو افتخار کو بله خیشتن خیش کو اعتبار کو واز مگا کی در جهان بالو بری خیش گشودن ناموس کی پریدن نتوان با پرو بال دیگران مگر اگر میں خواهی رہی دنیا زندگی کری اگر میں خواهی رہی دنیا زندگی با عزت و با احترام داشته باشی زندگی خوب داشته باشی
سربلند زندگی کنی، با وقار زندگی کنی، هم برای خود پرواز. چرا؟ قد بال و پر و قد موی و پری دیگرو آدم پرواز نمیتونه. هیچ کس قد بال و پری دیگرو پرواز نمیتونه. از این خاطر د امید دیگرو هیچ غیدم نشی، هیچ غیدم نشی د امید دیگرو. سرنوشت خود پر خود تو تعیین کو، چرا کی قد دوغ دیگرو وگرا نمشه، د امید دوغ دیگرو وگرا نمشه. باز میگم مرد آزادم آن گونه آن گونه غیورم که مرا نتوان کشت با یک جام زلال دیگران. یعنی ما میگه یک مرد آزادم، بسیار غرور دارم، یک کس غیور هستم که خدیا گاو شیرین دیگرو که میتونی مرا بکشی. یعنی خدا که احسان دیگرو ما ممرم، ما از بس که غیورم احسان دیگرو رو برداشت نمیتونم، احسان دیگرو رو منت دیگرو رو قبول نمیتونم. ای که نزدیکتر از جانی و پنهان زنگاه، هجر تو خوشترم آید ز مثال دیگران. مگر تو برای از ما از جان کده نزدیکی، از رت گردن کده نزدیکی، نزدیکتری. مگر قدشیم دیدنم چادم اینی جای پر قدشیم نمیگرد نه. مگر مثلا خدا را مگر تو اینجی کده نزدیکتری، لیکن تو در چیم دیدن نمشی. هم جدایی استور، هم هجر استور. از مثال دیگرو خوش دارم، دیگرو کی بله ما منت میلا، دیگرو کی صبح مرا تانا میگه. ما از مثال از اونا کده هم جدایی استور قدر خوش دارم. چرا؟ تو که هر کار کنی تو تانا نمیدی، تو که هر کار کنی تو بے منت میدی، تو بے منت مرا نعمت میدی، هر چیز دے، کائنات خلق دے، نعمتای بے حساب خلق دے، مگر تو منت نمیدی، تو بله میں احسان نہ بنے. انسان اگر یک روز یک گلاس آودد تمام زندگی تانا میده ترا. و این هم باید آدم بفهمه که وقتی که آدم قوم خوریله که بلده دیگرو کارنا اونمود دیگرو پیش اونمود دو پیسه حیثیت آدم نداره نه. چرا که اون مفهمه مگه وقتی که تو از خود خونش دی از ما خریج هم نموشی. دیگه پروردگار عالم تمام مرا توفیق بده که مو محتاجی دیگرو رو نکنی، بده دیگه افتخار نکنی. شعر اول شعر آخر دوباره میخوانم مگه مثل آینه مشو محو جمال دیگران، از دل و دیده فرو شوی خیال دیگران. خب این شعرات است من شاید از جامعه دمنیش از وہ شعر دیگه است علامه اقبال امینار د شیخ د غزل غټ کړ. امیدوارم که ان شاء الله یو چیز بلدیشم داشته باشه. سلامت.